سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه 19 از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش که قراره از این قسمت به بعد متریال رو شروع بکنیم. برو بریم. خب بچه ها، این جلسه همونجوری که گفتم قرار در مورد متریال صحبت بکنیم و ببینیم مثلا چجوری میشه یه متریال رو به وجود آورد توی آنریل. یعنی یه متریال خام رو به وجود آورد و بهش در واقع قسمت های مختلف یا تکچر یا یه سری اسید بهش اضافه بکنیم که اون متریال حرفه‌ای تر بشه. می‌دونی چی میگم؟ یعنی ما متریال خام رو تو همه نرم افزارا داریم، همه میتونن اون متریال رو یعنی به وجود بیارن، درست بکنن، هیچ کاری هم نداره. بهتون میگم مهم اینه که چجوری بیایم اون اسیدهاش، اون تنظیماتش رو جوری با هم دیگه در واقع هماهنگ بکنیم که اون متریال طبیعی به نظر بیاد. که من کامل توی این بخش متریال به همش میپردازم. خب جلسه قبلا بچه‌ها کامل در مورد کویکسل بریج صحبت کردیم که اینجا بود کویکسل بریج، که اگر اون جلسه ندید حتما ببینید، چون کامل در مورد این نرم افزار صحبت کردیم که فقط می‌خواستم متریالایی که داخل این هست رو بهتون معرفی بکنم که داخل ورکشاپ هم حتما از این قسمت استفاده خواهیم کرد. بچه‌ها یه نکته، منم اپیک گیمز رو باز کردم، یه نکته که هستش من اینجا دیدم در واقع اینستال پلاگین. حالا من یه بار دیگه اگر اینو رفرش بکنم آپدیت زده برای من که میگه که آقا آپدیت کنم. فکر میکنم که شما باید اینو ببندید، آنریل انجین هم ببندید. بذار اینو ببندم من درست میشه یا نه. ببینید بچه‌ها، موقعی که آنریل انجین رو کامل میبندید فقط اپیک گیمز رو باز میکنید، اینجا یه آپدیت داره یا اینجا این کویکسل بریج رو میتونید آپدیت کنید، بذارید آپدیت بشه و سرصد چیزهای بهتری اضافه میشه و باگ هاش برطرف میشه. البته باگ خیلی خاصی نداشته ولی خب همه چی خیلی روون میشه دیگه. سعی کنید که آپدیت بکنید پشت سر هم، هر چیزی که هست رو در واقع آپدیت کنید. کلا حجمم فکر کنم 48 مگابایته، خیلی هم کمه. حالا بچه نکته که هستش، حالا من نسخه 52 رو دارم. خب اینجا هر نسخه دیگه بود، مثلا 53 بود. اگه مثلا این آموزش مثلا یه سال 2 سال بعد دارید میبینید، سعی کنید که هر نسخه که این اول بود مثلا 53 54 نمیدونم 5 15 فکر کنم تو 2 سال دیگه فکر کنم مثلا 5 20 یا 5 30 شاید بیاد، نمیدونم. حالا من فعلا 52 دارم. ببین بچه‌ها خیلی راحت این اینستال شدش و کویکسل بریجمون آپدیت کردیم. خود آنریل هم ببین برای من آپدیت داده. خب میتونم آپدیتش بکنم ولی خب نمیدونم، حالا فکر کنم نسخه هایی که مثلا یکم بیشتر هستش مثلا آپدیت داده. حالا من اینو آپدیت نمی کنم فعلا، بریم سراغ آموزش چون حالا این طول میکشه برای من. خب بچه‌ها من یه صفحه خالی درست کردم داخل آنریل و حالا این مودش من میذارم روی این که راحت تر باشیم، همه چی ما اینجا داشته باشیم. به این صورت اینا یکم یه کوچولو تنظیم میکنیم. خب ببین بچه‌ها الان نمیخوام مدل خاصی الان وارد بکنم، فقط میخوام متریال رو فعلا بهتون توضیح بدم رو همین صفحه و حالا جلسه بعد میریم روی صحنه‌های مختلف. اینجا بچه‌ها من اینا رو ببرم بیرون بذارم که جلوی دوربین نباشه. به این صورت ببین بچه‌ها ما میخوایم یه متریال بسازیم. خب مثل چی؟ مثل این متریال آماده‌ای که داخل خود آنریل است. نگاه کنید. ببین بچه‌ها یه سری اینجا متریال آماده هستش. من یه شیپ کوچیک اینجوری بذارم اینجا، مثلا متریال میخوام به این اعمال کنم. نگاه کنید اینو میدم به این، اصلا کار ندارم مثلا اسکیلش درسته غلطه. ببین بچه‌ها متریال من دوباره رو این کلیپ بکنم، نگاه کنید با اجزای مختلف درست میشه. حالا این الان به نظرم خیلی زیاده چیزی که الان زده اینجا. ببینید آدم گیج میشه. خب بخواد در واقع دونه دونه اینا رو ببینه و تنظیم بکنه با خیلی روش‌های راحت‌تر میشه به این متریال رسیدش. اما
متریال اصلیمون، خب یعنی چیزی که ما بهش اعمال میکنیم یه چیزیو، اینه. ببینید اینه که تنظیمات اصلی، یعنی همه تنظیمات میاد روی این میشه این گویه. خب حالا بعضیا میان تفاوت بین متریال و تکسچر رو قاطی میکنن، نمیدونن چیه اصلا. ببین بچه‌ها، تکسچر چیزیه که میخوام خیلی ساده بگم، اصلا نمیخوام چیزای انگلیسی و این چیزا بگم، اون هم بیش بلد نیستم انگلیسی بگم. ببینید تکسچر چیزیه که به عنوان یه عکس، به عنوان یه در واقع یه صفحه دو بعدی، خب یه صفحه دو بعدیه که به ما در واقع، حالا اون عکس دو بعدی میتونه چمن باشه، میتونه در واقع آجر باشه، نها کن اینهاش، ببینید میبینید چوب باشه و خیلی چیزای دیگه. هر چیزی که فکر بکنید، هر چیزی که دارید الان اطرافتون میبینید، هر چیزی، نمیدونم صفحه مانیتورتون میبینید، نمیدونم دیوار روبروتون، اینا با اینکه خب متریاله، خب ولی از تکسچر درست شده. تکسچرش همون بافتیه که روشه. خب حالا تکسچر در کنارش حالا فقط خود عکس نیست، خب خودش میاد نورمال مپ میشه، مثلا در کنارش میاد در واقع یه قسمت حالا واسه دیسپلیسمنت، یه قسمت واسه درت، یه قسمت واسه در واقع بامپ کارمونه. همه اینا جمع میشن، خب میان اینجا به اینا میچسبن. خب نکنید بیسیک کالر همون تکسچرمون میاد اینجا، مثلا ما براقش کنیم میاد اینجا، نمیدونم ماتش کنیم میاد اینجا، بامپ بهش بدیم برجسته بشه بیاد اینجا. اینا ترکیب میشن، تبدیل به متریال میشن. خب پس یه عکس اگه مثلا بتون باشه یا هر چیزی، هیچ موقع بهش متریال نمیگم، میگن آقا این تکسچر کاره، تکسچرش اینجوریه. مثلا مثلا به عنوان مثال مثلا پفک میخورید، خب روش یه حالت پودر مانند داره دیگه، میگن آقا تکسچرش یه جوریه، خب یه تکسچری روش داره. حالا مثلا پاستیل بخورید، با خودتون میگی که این تکسچرش مثلا فرق میکنه، یه ذره مثلا حالت نرمتر داره، اون حالت پفکی رو دیگه نداره، حالت پودری رو دیگه نداره. هم دقیقاً همینه، اینا همگی با هم دیگه جمع میشه متریال، یعنی همه باید ترکیب بشه متریال. متریال هم ببینید همه اینا جمع شده، کنید بامپ داره، نمیدونم کثیفی روش داره، خود تکسچر هستش و چیزای دیگه. این نکته‌ای بود که می‌خواستم در مورد تکسچر و متریال بگم. بعد تکسچر چیزیه که در واقع تشکیل دهنده متریاله، راحت، یعنی چیزی که توضیح راحتش میشه این که اگه تکسچر نباشه 100% متریال هم نیستش. حتی بچه‌ها رنگ هم تکسچر حساب میشه. خب حالا میخوایم الان بریم یه متریال به وجود بیاریم. مثلا چجوری به وجود میاد متریال؟ من یه دونه اینجا نیو فولد درست میکنم، خب اسمش مثلا میذارم متریال، مت حالا میذارم که زیاد طولانی نشه، و یه پوشه هم حالا اینجا درست میکنم به عنوان همون متریال. خب میرم داخلش. الان اینجا میخوام یه در واقع اون صفحه کاریمون رو درست بکنیم. صفحه کاری میشه این، میخوام یه همچین صفحه داشت، این صفحه مختص به اینه، شما هیچ چیزی دیگه ای به جز این نمیتونید، مثلا یه متریال دیگه اینجا نمیتونید بسازید، باید بیاید جدا درست کنید واسه اون. درسته؟ خب میایم اینجا یه متریال میسازیم، ناکن اینجا متریال هست، میزنیم روش، اسمش چیه؟ مثلا میزنیم چی؟ M1، مثلا همون متریال 1. خب ناکنید، یعنی یه صفحه خام هیچ چی نیست. ببینید هیچ چی نیستش. اینجا یه ویوپورت به شما نشون میده که تو این ویوپورت میتونید شکلش رو عوض بکنید، یا حالتهای مختلف بذارید. ببینید حالا تو بعضیاش، حالا این بعضیا معمولا روی این گویه میذارن که استفاده میکنن. این قسمت بالا بچه‌ها ما زیاد اصلا با این قسمت‌ها کار نمی‌کنیم، یعنی اگه لازم باشه کلیپ میانبر استفاده می‌کنیم که بهتون میگم. خب این یه سری قسمت‌ها اینجا هستش که اگه استفاده شد بهتون میگم.
که من خودم اصلا زیاد این قسمت استفاده نمی‌کنم. قسمتی که خیلی مهمه اینه که موقعی که شما یه چیزی اعمال می‌کنید میایید در واقع اینجا اپلایش می‌کنید که اعمال بشه به حجمتون و بعدش می سیو می‌کنی. و قسمت مهم دیگه هم ازش این قسمت اینجاست، همین که اینجا رو کامل بهتون میگم. حالا متریال پرده قرار درست بکنید، شیشه قرار درست بکنید، هر چیزی که مربوط به در واقع متریال‌های پیشرفته تر و تنظیمات هستش میاد اینجا. اوکی. خب ببینید بچه‌ها، الان اینو ما داریم، من میذارم این بالا، پس شد چی؟ این متریال من اینو میدم به این، یا میتونم اینو کلیک بکنم نکنید از اینجا راحت میتونم بدم به این، نکنید به همین راحتی اینجا میتونم بدم به این. من معمولا خودم اینجوری استفاده میکنم. این پس یه متریال خامه. پس بچه‌ها ببینید، من اینو دوباره بگم، خیلی اینو قاطی میکنن. پس اگه قراره مثلا اینجا یه متریال آجر داشته باشیم، یه در واقع یه گوی دیگه مثلا بیاد اینجا، یه متریال مثلا فلز اینجا داشته باشیم، یه متریال پلاستیک اینجا داشته باشیم، شما هم باید بیاید اینجا دوباره متریال رو بسازید. ببین 3 تا باید متریال بسازید واسه این. حالا اسمشو میتونید تغییر بدید، مثلا پلاستیک و نمیدونم فلز، حالا مثلا پارچه، اینا رو مثلا دونه دونه باید بدید به این و دونه دونه تنظیماتش رو اینجا انجام بدید. پس هر متریال در واقع هر قسمتی که قرار یک متریال بگیره و متریالش همه مشترکی، بس یه دونه از این درست میکنه. اگه چند تا میشه این جدا جدا چند تا متریال درست میکنه. بس اینا رو من پاکش میکنم. چون بچه‌ها اینو دارم میگم، بچه‌هایی که ویره کرونا کار کردن یه دونه از اینو داشته باشن تو کل این میتونن همه متریالا بسازن. چند تا از این راحت میتونن کپی بکنن و داخل کارشون داشته باشن. حتی اصلا از اینم نمیشه کپی گرفتش کلا. بریم بچه‌ها، ما تنظیماتی که داریم الان اینه. الان این اعمال شده به این، میایم اینجا. من این پنجره رو بذارم ما اصلا حالا یه گوشه‌ای بذارم که داشته باشمش. برای این شانس ما نمیره یه گوشه. مهم نیست. حالا اینو کوچیکش میکنم اینجا به این صورت. خب میام اینجا، میخوام ببینید چیزی که اعمال میکنم داخل این ثبت میشه یا نه. بذار اول بزرگش کنم. با کلیک بچه‌ها راست اینجوری پن میکنه، با کلیک چپ هم اینجوری سلکت میکنه. با این غلطگی موسم که زوم این و زوم آوت میکنه. بیسیک کالر چیزیه که ما بهش تکسچر، رنگ، هر چیزی که بخوایم رو بهش میدیم. در واقع شکل اصلی کارمون رو بهش میدیم. مثلا شما نمیتونید بیاید نورمال مپ بهش بدید، نمیتونید بیاید دیسپلیسمنت بهش بدید، فقط یه عکس مثل آجر، حالا هر چیزی که مثل رنگ. من خواهم الان به این رنگ بدم، خواهم رنگ این رو عوض بکنم. چیکار میکنم؟ کلید سر موس رو در واقع کیبورد رو اون بالا پایین F1 F2 F3 F4 نوشته، یه 1 2 3 4 تا 9 داره دیگه، تا از 0 تا 9. کلیک اول سر رو نگه میدارم، کلیک چپ موس رو میزنم، برای من این میاد. اینو خیلی راحت میدیم این، هیچ چیز خاصی نه، خیلی راحت و خوشگل. و رنگش هم ببینید تغییر نکرده. من میام اینجا دو تا روش کلیک میکنم، رنگش مثلا میذارم آبی. آبی شد. خب ببینید الان اینجا رو، الان رو کارمون اعمال نشده. چرا آبی نشده این؟ چرا؟ چون اپلای هنوز نزدیم. اپلای بزنیم این میاد آبی میشه. پس یادتون باشه اپلای بکنید، سیو بکنید، خیلی مهمه این. اگر هم بخوایم مثلا اینو میخوایم قطعش بکنیم، آلت رو نگه میداریم، یه دونه میزنیم روش و این قطع میشه. خیلی راحت، چیز خاصی نداره. نکنید با همین راحتی. اینجا هم حالا میشه استفاده کرد. نکنید مثلا میگید این روش راست کلیک میکنید، میگی آقا برو تو بیسیک کالر، خودش اتوماتیک وصل میکنه بهش. یه ذره دیگه اضافه کاریه دیگه، مگه اینکه حالا صحنه شلوغ بشه. اگه همینجوری بهم میچسبونی به این دیگه چه کاریه. بچه‌ها این جلسه من چند تا از این گزینه‌ها رو بهتون میگم که شما تمرین بکنید که قشنگ متوجه بشید. بعد جلسات سعی میکنم کوتاه باشه که سریعتر پیش بریم جلسات رو و
ذهنتون، یعنی نمیخوام جلسات طولانی باشه که خیلی شلوغ بشه جلسات. حالا ما به این رنگ دادیم، حالا چجوری الان این متریال خامه ببینید، خامه این اصلا هیچ چی نداره. شاید به اینم بدید نکنید، هیچ چی نداره، هیچی. حالا به این میخوایم همین متریال رو میخوایم تبدیل به فلز بکنیم. خب میخوایم فلز بشه، چیکار میکنیم؟ میایم اینجا کلید 1 رو نگه میداریم، کلیک چپ موس رو میزنیم، اینو وصل میکنیم به متالیک. خب وقتی به متالیک وصل کردیم هیچ اتفاقی نمیافته مگر اینکه اعداد بیشتر بکنیم. نکته بچه‌ها، این نکته مهمیه، تو متریال سازی ما 0 و 1 داریم، یعنی از 0 داریم تا 1. نکنید از 0 تا 1 داریم، یعنی 0 داریم تهش هم 1. ما الان 10 هم میتونیم اینجا بزنیم ها، ولی خب به اندازه‌مون 1 عمل میکنه. این برای ما چیکار میکنه؟ میاد شدت این متالیک رو زیاد میکنه. خب الان من اینو بزنم 1، نکنید چی شد؟ یه سیو میکنم، میام اینجا نکنید حالت متالیک گرفتش، خیلی راحت. و حالا اینو میتونیم تنظیم بکنیم با این، مثلا میذارم آقا 0.2، سیو میکنم اپلای. از سیو بکنید هم کار اپلای انجام میدم، کار سیو نکنید کمتر شد، اصلا دیگه زیادا معلوم نیستش. در واقع اون 0 و 1 میاد به ما یه رنگ سفید و مشکی میده. خب ببینید الان من اینو قطع میکنم با آلت، اینم قطع میکنم، خب با اینا کار ندارم. میام اینجا بذار 1 بذارم اینجا، دوباره از همون 1 میذارم، اینو میدم به این. خب صفرش نکنید مشکیه، میذارم 1، ببینید سفید شد. اپلای میزنم اینجا رو ببینید سفید شد. فقط متوجه شدی کاملا، یعنی 0 و 1. توی همین روزمره تو واقعیت طرف میگن آقا طرف 0 و 1. یعنی چی؟ یعنی آقا یا حالش خیلی خوبه یا حالش خیلی بده، از این دو حالت بیرون نیستش. طرف میگن آقا 0 و 1ش اینجوریه، یا میگن طرف 0 و 1ش معلوم نیست چجوریه. یه همچین مثالی میدم، اینم دقیقاً همینه. تا صرف میذاریم اعصابش خورد میشه، اینجوری من خودم سیف در واقع تو ذهنم سیف کردم. صرف میذاریم اعصابش خورده مشکیه، 1 میذاریم اعصابش خوبه، خوشحاله، عالیه، سفیده. پس همینجوری تو ذهنتون ثبت بکنید. صرف کمتر از اعصابش داغونه، 1 بیشتره و اعصابش در واقع خوشحاله، در واقع خوبه. پس همین. و بینش هم داریم میگه مثلا بزنیم 0.5، ببینید بینش این دقیقا میشه توسی. حالا هرچی نزدیک به صرف باشه مثلا 0.1، ببینید توسی تر شد. ولی خب تو زندگی کلا آدم خوبه که تعادل داشته باشه، 0 و 1 نباشید بچه ها. اینم از این. اینو هم پاکش کنم، اینو هم وصل میکنم به این دوباره و اینم وصل میکنم به این. پس 0 و 1 رو متوجه شدید. تا که الان من اینو 0 کنم اعصابش خورد بشه هیچی نداره، موقعی که 1 بذارم ناکنید همه چی داره. دقیقا همونه، به همین راحتی. اینو مثلا قرمزش کنم، مثلا هیچ فرقی نمیکنه. حالا دوران بچه‌ها تو کامنت نوشته بودن جلسات پیش، گفتن بابا این به خدا بنفشی نیستش، این آبیه فلان. اون جلسه قبل در مورد رنگ کلا صحبت میکردیم، نکنید بچه‌ها قرمز شد. حالا این دوتا رو من گفتم، از این قسمت میگذریم میریم قسمت 4، برایتنس. برایتنس برای ما چیکار میکنه؟ میاد مات بودن و آینه بودن کار رو بیشتر میکنه. من همینو بچه‌ها میدم به این، بذار اینو قطعش کنم، میدم به اینو میذارم 0. الان قطعش کردم و دادم به این، سیوش میکنم، اپلای. بریم بچه‌ها کل هرچی ابر و این چیزا نکنید داخل این معلومه. این برای ما در واقع چه متریالی میسازه؟
متریالی که در واقع پلاستیک دیدید، مثلا پلاستیک براق دیدید، این دقیقا همونه. فلز براق نیست این الان فلز براق نیست بچه‌ها. یه رنگی بدم بهش که قشنگ مشخص بشه. رنگ تیره خوب باشه. آره این عالیه. نکنید این الان فلز نیست، یه مثلا به عنوان مثلا یه رنگیه که براق شده، همین. الان صفر براق شده، مثلا میذارم چند 5 ببینید مات شد. این قشنگ دیگه الان مثلا پلاستیکه یا مثلا کامپوزیته یا حالت شکلاتی، رنگش هم مثلا حالت شکلاتیه. رنگ دیگه، رنگ شبیه رنگ یه چیز دیگه هم هست ولی خب الان شکلاتیه. ببین الان مثلا میذارم 8 یه قشنگ ماته میبینید. میذارم روی 1 کاملا هیچی دیگه، هیچی، فقط همون رنگ از پیش اعمال میشه. اوکی. این قضیه گفتم 0 و 1 اینجا دقیقا برعکسشه. میذارم 2 ببینید اینه. حالا به من میگید که آقا من میخوام مثلا متریال آینه داشته باشم. متریال آینه رو من چجوری درست بکنم؟ این که حالت پلاستیکی داره، مثلا 0 اینو بذارم یه جوریه. یا میخوام یه مثلا صفحه گوشی، صفحه مانیتور دیدید چجوریه، میخوام اونجوری باشه، اون متریال به اون پختگی رو داشته باشم. بعد چیکار بکنیم؟ از این من کپی میگیرم بچه‌ها. کپی چجوریه؟ کنترل سی کنترل وی بزنید کپی میگیره، کنترل دی هم بزنید همون دوپلیکیت خودمونه. اینو وصل میکنم به این، به متالیک. بذار اینو قطعش کنم اول. بریم بچه‌ها اینم از اینجا میشه تنظیم کردن. این دستی اینجوری میشه کم و زیاد کرد، همش قابل تنظیمه. خب من اینو صفرش کنم. اوکی. پس بچه‌ها این الان چیزایی که گفتم خب مهمترین چیزایی بود که در واقع تو کارتون استفاده می‌کنم. یعنی بیشتر متریال به اینا ربط داره، به این سه تا خیلی ربط داره. بقیه چیزا بهش اضافه میشه، متریال فقط حرفه‌ای‌تر میکنه. حالا من این متریال دادم بهش، رنگش رو عوض کنم، مثلا یه متریال زرد یا یه متریال بنفش مثلا. حالا نه به این صورتی آقا، بذار من تبدیل بنفشش کنم، مثلا بذار یه سبزش میکنم آقا، مثلا سبز. خب الان اینو میخوایم متالیکش کنیم، پس وصل میکنیم به این، متالیک میشه. خب یه متالیک به ما میده، میذارم 1 قشنگ یا حالت متالیک داره. اپلای زدم یا نه نزده بودم. حالت متالیک داره. اینه مثلا متریال تقریبا مثلا ماشین. حالا میام اینو وصل میکنم به برایتنس، ببین چه اتفاقی میفته. نگاه کنید چقدر تغییر کرد. ببینید الان شد متریال آینه تقریبا. مثلا متریال مثلا صفحه گوشیتون رو دیدید چجوریه؟ الان سیاه بچه‌ها نذارید، مثلا متریال صفحه گوشی معمولا این، حالا اینجا رو میایم تنظیم میکنیم، مثلا میذاریم 5 که مات بشه، یا متریال تلویزیون یا هر نکنید همچین چیزی. قشنگ ترکیبه باهاش. ببینید قشنگ اون ماتی رو برای ما درست کرد. حالا نکته‌ای که هستش، بریم بچه‌ها فکر کنم 2 جلسه پیش بود، الان در مورد این سه تا من صحبت کردم. خب این قسمت هم هیچی. این قسمت امسیو کالر چی بود؟ نور بود، به ما نور میداد. چجوری؟ قشنگ در مورد این صحبت کردم تو بخش متریال نور، کام جلسه 17 بود. از این من کپی میگیرم، کنترل سی کنترل وی میدم به این، اینجا ببین این نورانی شد. اینم دقیقاً 0 و 1. ببینید سیو. این فکر کنم اینو باید قطعش بکنم. یه سیو کنم ببینم اعمال میشه یا نه. این چرا اعمال نمیشه؟ بذار صرفش کنم ببینم.
فکر کنم بچه کلا مثلا این قاطی کرده. خب اینو من میبندم، یه متریال دیگه درست میکنم، یه یک میذارم میارم اینجا، اینو وصل میکنم بهش، اینو میذارم یک، الان اینجا نورانی میشه. اوکی، میام اینجا اینو میذارم بالا، اینو میدم بهش. اینو من فکر میکنم که یه مشکلی داره احتمالاً. بیایم قسمت ادیت، شاید یه مشکلی من اینجا قبلا دیده بودم. میایم اینجا سرچ میکنیم ری ترس، ببینید ری ترس شادو. بذارید من اینو تغییر بدم ببینم آیا تغییر میکنه یا نه. بذارمش اینجا، میخوام شما ببینید اگه برای شما این مشکل پیش اومد اینو حلش کنید. ریت شادو رو من خاموش میکنم و اسکایلایت رو، اگه این اتفاق نمیفته پس از اینا نیستش. بچه ها نکته که هستش این، برای این روشن نمیشد که بذارید من یکش کنم، برای این روشن نمیشد که این نور بیرون ما مشکل داشت. حالا من اعمال میکنم به اینا که اینا رو میبینید اینجا مشکل از اینا رو من خاموش بکنم، البته مثلا اینجا رو بردارم، ببین این کم کم برای ما روشن میشه. این تاریکی به خاطر اون بحث لومن اینجا در واقع تاثیرشو میذاره، ببینید کامل برای ما روشن شدش. خب بچه‌ها همین، چیز دیگه نمیمونه. فقط یادتون باشه که فقط این مثلا قسمت بالایشو وصل کنید، اینا رو نید اینجوری وصل کنید، اینا هر کدوم خب برای یه رنگ دیگه ای بهتون میده. سعی کنید بالا رو وصل بکنید که براتون قابل تنظیم باشه. پس بچه‌ها این قسمت بیسیک کالر، متالیک و راگنس و امسیو کالر رو با هم دیگه یاد گرفتیم و چیز خاصی نیست که مثلا خیلی آدم بخواد درگیرش بشه. فقط تمرین بکنید میزان ماتی و میزان در واقع حالت فلز بودن و حالت آینه بودنش رو تمرین بکنید که خیلی مهمه. و از جلسه بعد بریم سراغ ببینیم تکسچر رو چجوری میتونیم وارد بکنیم و با تکسچر کم بازی بکنیم، اسکیلش و چیزهای دیگر رو بهش اعمال بکنیم و بتونیم یه متریال حرفه‌ای بسازیم. این جلسه فقط مختص به این بود که آقا آشنایی پیدا بکنید با درست کردن این پنجره و متریال و چیزایی که بهتون گفتم. پس لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. تا جلسه بعد فعلا خدا نگهدار.